ترید شغل بچه پولداراست. الان بهت میگم چرا. تا آخر ویدیو ببین، حوصله کن. 2 سال زمان میبره تا توی این حرفه به درآمد برسی. این یک شغل تمام وقته. 1 سال اول باید با استاد قابل قبول که یک متد تکرار شونده تست شده داره آموزش ببینی. اون آموزش رو ازش میگیری چون که خودت نری زمان بذاری برای خلق یک استراتژی که درست کار کردن رو میخوای یاد بگیری، تقلید کنی. 1 سال طول میکشه تا روی اون استراتژی بیای مسلط بشی. یعنی وقتی سیستمتو باز میکنی، نگاه به نمودار میکنی، دقیقاً اون مفاهیمی که به تدریس شده بیاد جلوی چشت، نمودار رو بتونی محصور کنی توی اون چهارچوبی که استاد بهت یاد داده. سال دوم شما باید بری روی اجرای اون سیستم معاملاتی. یعنی بحث یادگیری یه طرفه، بحث اجرای اون سیستم معاملاتی یه دنیای دیگه است که وقتی حد ضررت فعال میشه نیای حجم بیشتر معامله بگیری. اگه قراره 2 تا ترید تو طول روز بگیری، نکنیش 15 تا ترید اکانت و کال مارجین کنی. این یک توانایی توی مدیریت احساسات و سیستم مدیریت ریسکت میخواد که خودش 1 سال زمان میبره تا ذهنت آداپته بشه با این موضوع. بعد از 2 سال فعالیت مستمر، الان شما میتونی یه اکانتی شارژ کنی، شروع کنی به کار کردن. حالا چرا میگم شغل بچه پولداراست؟ چون 2 سال باید زمان بذاری.